जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली है मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे कोल आ दिल नू समझा तू मेरा नहीं मेरे सपने टूटे अपने रूठे दिल हुआ तन्हा ठीक आखिर सी मेरी दिया मुझे छोड़ दिया सरेरा قطار به مقصد کرنچی در سکو آماده حرکت است قطار به مقصد کرنچی در سکو آماده حرکت است ببخشید برادر یه لحظه صبر کن. سلام علیکم. علیکم السلام. برادر تو کی هستی؟ ها؟ آها چی؟ تو کی هستی؟ خیلی خوب باشه هرچی. تو کی هستی؟ چجوری اومدی تو؟ اشتباه اومدم آقا نمیدونستم این کوپه میره عروسی دیگه ها؟ مگه کوری؟ نمیبینی؟ عروسیه دیگه برو پیاده شو برو. چطوری آخه قطار داره میره؟ میخوای کجا بری؟ کراچی 40 دقیقه بعد میرسیم ایستگاه بعدی همونجا سرسنگین پیاده شو. باشه آقا همونجا پیاده میشه. باشه بشین. کجا بشینم آقا؟ تو این کوپه جایی هست؟ گفتم جا نیست. کیفتو بذار زمین و روش بشین. تو کیفم شیرینیه اگه بشینم شیرینی ها خورد میشن. خوبه همینجوری وای میستم. باشه خوبه وایسا. ببین 40 دقیقه دیگه ایستگاه بعدیه. خب تا وقتی هم که ایستادی سرسنگین باشه مبادا سر گوشت بجنبه. آقا چی میگید؟ من از اوناش نیستم. همه یه بچه ها همینو میگن که من اینجوری نیستم ولی از درون همه خبیثن. به هر حال فقط 40 دقیقه فهمیدی؟ چایی دارم چایی کسی چایی نمیخواد؟ چایی دارم. زلیخا بله تو بیا بالا من میام پایین. نه من خوابم نمیاد. بابا پس شما بریم بالا بخوابیم.
یک کم دیگه دراز میکشم. الان نه. هنوز 25 دقیقه دیگه مونده. تو بشین. اونا رو نگاه کن. ای بابا از وسط راه پاشو، میخوام برم دستشویی. باشه. ببخشید ولی فکر نکنم از یه خانواده درست حسابی باشی. نه اینطور نیست. خانواده خیلی خوبی دارم. بیادبی چیز دیگه ای میگه. باید عقل شعورت به این حد برسه که نباید بیایی اینجا و بالا سر خانما وایسی. برگرد و روتو بکن اون طرف. به ایسکام که رسیدی پیاده شو. خیلی خوب. بیادب. من میرم دراز بکشم. بکش کنار. گفته بودی اسمش چی بود؟ زلیخا. اسمش بهت میخوره رفیق. بعدش چی؟ 40 دقیقه مثل 4 دقیقه گذشت. فهمیدم ایستگاه بعد نزدیک پا شدم آماده شدم. حضرت آقا بلند شید. بهت میگم پاشو. ایستگاه بعد نزدیکه. داریم به ایستگاه نزدیک میشیم. توفه. بعد چی شد؟ تو بقیه داستانم خبری نیست. تو یه کوپه دیگه جا پیدا شد و راحت نشستم. همین؟ دیگه چی کار میتونستم بکنم؟ یعنی تو متوجه نشدی که اون متعلق به کجاست و از کجا پیدا شده؟ فقط فهمیدم که کراچی پیاده شد. یکی اومد ایستگاه دنبالش. از رفتارش معلوم بود که داداششه. خوبه. از وقتی از قطار پیاده شد تا تو ماشین بشینه برگشت نگات بکنه یا نه؟ آره. یه بار وقتی از قطار پیاده شد، یه بارم وقتی داشت سوار ماشین میشد. به به. میدونی چطور نگام کرد؟ خب چطوری؟ اینجوری که وقتی یه سگ دنبالت میفته از ترس پشتتو نگاه میکنی. اوه. یعنی اصلا نه حرفی زدین نه سلام علیکی کردین؟ حرف که زدیم، اما فقط من داشتم بهش جواب میدادم. ای بابا همون رو بگو رفیق. از اون هیچ نتیجه‌ای در نمیاد. حالا تو بگو. وقتی قطار تو ایستگاه حیدرآباد نگه داشت، من همینطوری پیاده شدم. داشت یه چیزی میخرید.
اسم شما زلیخاست؟ نه. یعنی اونی که فکر میکردی زلیخاست زلیخا نبوده؟ آره؟ نه بابا، خودش بود. وقتی خواهرش تو قطار بهش گفت زلیخا، اونم جواب داد. ای بابا، پس با این حساب اسمش باید زلیخا باشه. اما وقتی که تو ازش پرسیدی قبول نکرد. چرا قبول کنه؟ تازه چرا اسمشو به من بگه؟ من کی اون میشم؟ آره راست میگی. زلیخا، اون روز چرا با اون پسر دروغ گفتی؟ کدوم پسره؟ همون پسری که تو اون ایستگاه اومده بود تو کوپه ما. باید بهش راست میگفتم. بهش میگفتم که آره اسم من زلیخاست. از بابا بپرس ببین دروغ گفتن چقدر گناه داره. تو هم از بابا بپرس که گفتن اسم به یه غریبه چقدر گناه داره. خیلی خوب. خیلی خوب چی؟ از این پسرای به درد نخور خیلی زیاده. هم اسم میپرسن هم آدرس خونه رو. بهشون بگم؟ نه، من کی بهت گفتم بگو. فقط از این که بهش دروغ گفتی خوشم نیومد. میگفتی اسمم هرچی که هست، تو کی هستی که میپرسی؟ اما خب چیزیه که باید رو گفتی. دلایل تو هر چی که باشن، بازم من اینو بهت میگم که تو باید همراه ما میومدی. اونجا همه داشتن میپرسیدن که چرا عافیه همراهتون نیست. از احوالاتم میگفتی، بهشون میگفتی که حالش خوب نیست. یعنی بهشون دروغ میگفتم؟ آره خب میگفتی. شماها دروغ نمیگین؟ شماها یعنی چی؟ شما برای گرفتن من به خانوادم 1000 تا دروغ گفتین. گفته بودین که این آقا پسر گلمون تحصیل کرده است، فوق لیسانس داره. بگو ببینم شما مدرک فوق لیسانس دارین؟ اصلا شما نمره خوبی توی لیسانس داشتین؟ همش دروغ پشت دروغ. شما داری شورشو در میاری عافیه خانوم. یادت باشه من تا حالا هیچ وقت بهت نگفته بودم که فوق لیسانس دارم. چرا اینو میگی؟ یه بار مسئولیت دروغ کوثر پروین خانومو قبول کردی؟ اون خیلی چیزا میگفت. قبل عروسی که اومد خونمون خیلی از تو تعریف میکرد. اون میگفت که پسرم خیلی شوخه، با صدای بلند حرف نمیزنه، معمولا پیراهن و شلوار میپوشه، حتما هفته یه بار میره سینما. استغفرالله. اینجا که رسیدم برای دیدن یه سریالی تلویزیونی باید منتظر رفتن مادرت میشدم. اسم مادرمو به زبون نیار. اسمشو نیاوردم، فقط حرفشو زدم. به هر حال مبارکت باشه. تو این حقو داری که ارتباطت با کوثر پروینو ادامه بدی. اون که معلومه، ماهی 1-2 بار میان. خود شما هم هفته یه بار میرین. دیگه چرا تبریک میگین؟ ما به آقا عمران جواب مثبت دادیم. جواب مثبت به چی؟ اون میگفت که عمران به زلیخا علاقه داره. اون خانواده از من خواهش کردن که خواهرمو واسطه کنم
حتی جون مادرمو قسم دادن که گفتن زلیخا رو بهشون بدیم. منم قبول کردم. دیشب ساعت 3 اومد. آره خوب یادمه که شب منو از خواب بیدار کرده بودی. همون موقع ساعت رو دیدم. فکر کنم اون موقع 1:03 بود. اون بزرگ شده. سال دومی هم هست. آخه اون به جز یه گیتار و چند تا آهنگ معروف بین دخترای محله چی داره؟ هی تو هم هیچی نداری نجیب احمد. ماهرخ 10 سالش شده. تا 20 سالگیش 10 سال مونده. الان قسم بخورین. فهمیدین این 10 سال چطوری گذشت که 10 سال دیگر رو بفهمین؟ تو مشکلی برای کارها یا خرجی خونه داری؟ تا دیروز همه چی خوب بود. شما دوتا به امروز فکر میکنین ولی من به فردا. به نظر من تمام کسایی که به فردا فکر میکنن کاملا فکرشون منفیه. اونا فکر میکنن که قرار فردا اتفاق بدی بیفته و همه چی نابود میشه. خب من از تو میپرسم اگه فردا یکی از آهنگاشو توی تلویزیون پخش کنن و یه آدم مشهور بشه اون وقت چی میگی؟ برای همین اصلا نیازی نیست به فردا فکر کنی. امروز رو دریاب. باید به فکر این باشیم که امروزمون به خوبی و خوشی بگذره. فکر فردا باشه واسه فردا. خیلی خوب. یه توست بده. داداش پاشو. زود بلند شو. پانشی آب میریزم. نه چی کار میکنی؟ مدرسه دیر شد لطفاً پاشو. مدرسم دیر شد. بابا برای تو اتوبوس میگیره برو. دخترها رو داداششون میبرن مدرسه. اونایی رو باباشون میبرن که داداش ندارن. وقتی من داداش دارم پس باید لذتشو ببرم. تو خیلی بزرگ شدی و یه آبجوی 10 ساله داری. 10 سال دیگه 20 سالم میشه. به فکر فردا باش. عمر همینجوری داره میگذره. کی این حرف رو بهت زده؟ مامان. تو نگران نباش. بابا جوابشو داد. الانم دیگه جوابی نداره. همینطوری نشسته. الان چرا میخندی؟ خب تو هم یه کاری بکن. اگه نتونی تا 10 سال دیگه یه کاری بکنی بابا هم شرمنده میشه. ماهرخ پاشو من میرم صبونه بخورم. تو هم زود دست و صورتتو بشور و ببر منو مدرسه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شد؟ چی فکر کنم اون ماشینه رو میشناسم. خیلی خوب تند برو. اینجا کالج دختر هاست. یکی ببینه چی میگه. چی میگه؟ زلیخا بله مامان. بیا اینجا ببینم. اومدم. بله. اینجا نه، بیا بریم داخل باهات حرف بزنم. درو ببند.
اصلا علاقه به عمران داری؟ برادر عمران؟ پس من دارم از عمران خان حرف میزنم؟ اون خیلی منو دوست داره. اما موضوع چیه؟ یکم این دوست داشتن رو توضیح بده. اینم بگو این ماجرا از کی شروع شده؟ ماجرا دیگه چیه؟ منظورم اینه که فقط اون تو رو دوست داره یا تو هم دوستش داری؟ آدم چطوری میتونه جواب محبت رو با نفرت بده مامان؟ پس موضوع اینه. خوبه. وقتی دیدم بابات پا پیش گذاشته فهمیدم دستتون توی کاس هست. عقلتو از دست دادی؟ تو از خود بابات هم جلو زدی. کسایی که من 20 سال تحویلشون نگرفتم تو بهشون دل بستی؟ آره الان داری میخندی. همین فردا میزنی تو سرت. من اونجا نیستم که بپرسم تو که دیروز میخندیدی چرا گریه میکنی؟ من به کی علاقه دارم؟ منظورم اینه که چرا دارین به هم تهمت میزنی؟ این که به داداش عمران علاقه دارم یعنی این که به برادرم علاقه دارم. به جز این چیزی نیست. ببینم پس چرا اون بهت علاقه داره؟ باباتم که متوجه این علاقه شده و همه قولا رو داده. یعنی چی؟ بابات به اون بی همه چیز قول ازدواج با تو رو داده. اما تو نگران نباش، من هستم. نمیذارم بابات کاری بکنه. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. خوشت میاد که از تو قطار ماهو ببینی؟ آره داداش عمران، انگار ماه هم داره با قطار میاد. وقتی چشمت بهش میفته دیگه نمیتونه بره. آره. مامان همیشه میگفت وقتی دخترها یواشکی به ماه نگاه میکنن معنیش اینه که خب دنبال ماه خودشونن. دیدی؟ دستت رو شد. ول کن این حرفا رو داداش عمران، خوبیت نداره. حرف زدن من و تو هیچ اشکالی نداره. کی اینو بهتون گفته؟ خودم میگم. تازه ببین تا فردا پس فردا حرفای من درست حساب در میاد. اومدم. خب امروز یه قطار بگیر و با علی حمزه بیا خونه ای ما. الان پشت تلفن چی بگم؟ اینجوری فکر کن که کوثر پروین داره میاد خونه منو به آتیش بکشه. میخواد پسرش عمران رو داماد کنه و خونه رو خراب کنه رو سرم. آره قبلا هم حرفش رو زده. قبل از اینکه آقا نور محمد به این موضوع حکم شرعی بده و بیاد خونه سر منو بخوره، بدو بیا اینجا. میای ازم تقاضا میکنی که فقط باید کنار خودم بشینی، دیگه بقیهش با من. بازم میگم همین که قطع کردی میای. خداحافظ.
بگو ببینم، اگه ازت سوال کنن چه جواب میدی؟ چی بپرسن؟ ای بابا، بپرسن نه، این که بگن مثلا این که بگن تو باید با عمران حرف بزنی. خب تو چی میگی؟ بگو دیگه. اگه ساکت بمونی فکر میکنن جوابت مثبته. مامان اون مثل برادر من میمونه. آفرین، همینو بگو. حتی اینو هم بهشون بگو که ازش خوشت نمیاد. این یکیو نمیگم. خیلی خوب، باشه، خوبه. فقط همون برادر و اینا. اینم نمیگم. فقط ساکت میمونم. تو ساکت نمیمونی، من خودم باهاتم. تو فقط قبول نکن، بقیهش دیگه با من. اینطوری نمیشه. اگه جلوی بابا قبول نکنم عصبانی میشه، بعد منو میزنه. به شما گفتم دیگه، شما خودتون بهشون بگین، رو کراس بگین قبول نکرده. حتی اینم بگین که اگه با عمران عروسی کنم شب عروسی زهر میخورم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من که نمیخورم، فقط بترسونیدشون. من به خالت زنگ زدم. برای چی این کارو کردین؟ چرا خاله رو وارد مسائل خونه میکنین؟ اینطوریام نیست. موضوع اینه که اون علی همزرم با خودش میاره. خب معلومه که میاره، همیشه میآورده. این دفعه برای همراهی مامانش نمیاد، فقط میخواد بیاد تو رو ببینه. واقعا؟ فقط میاد که منو ببینه؟ فردا میگم. فقط تو دیگه بهش داداش علی نگو. چرا نگم؟ چرا یه دفعه دیگه داداشم نباشه؟ دیوونه شدی؟ اگه بهش بگی برادر چطوری میخواد باهات ازدواج کنه؟ ای بابا، پس به این فکر میکنین؟ فقط اون به دردت میخوره. خیلی خوش تیپ و با وقاره. تازه‌شم با همه وجود دوستت داره. مامان، من در مورد اون هیچ وقت اینطوری فکر نکردم. من باهاش ازدواج نمیکنم. تو فقط دو گزینه داری، یکی عمران مقیس، یکی هم علی حمزه. عمران مقیسو که کلا فراموش کن. هر وقت بابات با دستای خودش منو کشت، در اون صورت میتونی باهاش ازدواج کنی. من زهر میخورم. میدونم که زهر نمیخوری، فقط داری منو میترسونی. پس شما میخواین از چاله در بیافتم توی چاه دیگه؟ آره؟ کسی که از چاه بیرون میاد دیگه میتونه پاهاشو مستقیم بذاره روی سطح زمین. خوشبختی تو این زلیخا، از چاه بیا بیرون، وگرنه گزینه سومی نداری. سلام علیکم. علیک سلام، زنده باشی. سلام علیکم مامان. علیک سلام. خب دیگه من برم. به بابا بگو حسابی غذا بخوره، چون شب غذا نداریم. چرا؟ چی شده؟ تو بهش بگو
خودش میفهمه. باشه، خداحافظ. خداحافظ. این چه قیافه‌ایه به خودت گرفتی؟ مامان و بابا قراره بجنگن. هر کدومشون که ببره منو پیشکش میکنه. درست حرف بزن. شدم یه دارو برای 2 مریض. بازم همون چرت و پرتا. بابا میخواد با عمران مقیس عروسی کنم. مامانم میگه با علی حمزه. باریکلا. برای همین با خودم فکر کردم برم دانشگاه. وگرنه این 2 عروسم میکنن. یعنی نمیخوای عروسی کنی؟ معلومه که نه. مخصوصا با این 2 عمرن. خب پس گزینه سومی مد نظر داری؟ هیچی. به نظر من باید خدا رو شکر کنی که حداقل 2 گزینه داری. وگرنه اینجا همین که اسم دامادو بگن خودمو خلاص میکنم. حالا ببین. چی؟ خلاص میکنی؟ از دست کی؟ از دست بابا؟ میرم از رو دیوار میپرم. سر خودمو میترکونم. یه آقای اومده دم در میگه برای ثبت نام اومده. ثبت نام؟ برای من؟ بله. آهان اون مدرکم آورده. برم ازش بگیرم. بله. اسمتون زلیخاست؟ بله. تو همون پسره تو قطاری؟ چرا اومدی اینجا؟ اومدم بهتون بگم که اسم من یوسفه. مادرت بهم گفته که تو از عمران مقیس خوشت نمیاد. خب یعنی چی؟ ازش خوشم نمیاد. پس یعنی اینکه از یکی دیگه خوشت میاد. خب یعنی چی؟ یعنی بله. خب حرف بزن، اون کیه؟ اسمشو بگو. یوسف. जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.